سلام و درود. قسمت 10 رو شروع میکنیم. What the heck؟ یا اینجا میتونست اگر کارتون یا انیمیشن نبود میتونست بگه what the fuck یا what the hell. ببخشید اینا رو به کار میبرم ولی باید اینا رو بالاخره یه جا یاد بگیرید، شما چاره‌ای ندارید. ما توی حالا فیلم های سینمایی بیشتر از این کلمات به اصطلاح حالا واسط 18 داریم، ولی توی این کارتون هم یه جاهایی که آلترناتیو میشد به کار برد ولی به کار برده نشده من میگم. هدف یادگیری. حالا بعضی وقتا ممکنه این کلمات خیلی گوش نواز نباشه. What the heck نشان از تعجبه، یعنی عجب چی شد؟ این دیگه چه کوفتیه؟ یه همچین چیزی توی فارسی. Oh, we should have done this years ago. Oh, we should have میشه بگیم should have. We should have done this years ago. این همیشه گفت year، همیشه گفت year، هم year جفتش درسته. should have به اضافه قسمت سوم فعل، یعنی اینکه اون فعل که قسمت سومش اومده باید در گذشته انجام میشده یا بهتر می بود انجام میشد اما نشد. should have به اضافه قسمت سوم. do did done this years ago میگه ما باید این کار رو سالها پیش انجام میدادیم. Jesse wait what about Woody؟ میگه که واسه بگی حالا Jesse wait what about Woody؟ بهش میگه که صبر کن what about Woody یا what about. شوفش با هم تلفظ کنیم این تی کانکشن پیدا میکنه به ای اینجا، این میشه یک کلمه. what about Woody؟ میگه وودی چی رو اینکه چرا وودی رو جا بذاریم. منظورش اینه. What about Woody؟ He's fine, Buzz. Fine یعنی خوب، قابل قبول، شرایطش اوکیه، بد نیست. he's fine خوبه حالش. And he's taking him to college. من سرعت فیلمو 20% کم کردم که یواشتر دیالوگا رو بگم و برای همین یک مقدار آهسته تر گفته میشه. اگر میخواین استفاده کنید از پلیر پات پلیر توی ویندوز و از پلیر MX پلیر توی اندروید میتونید بهره ببرید، خیلی عالیه. And is taking him to college. And is taking حال استمراری خیلی وقتا برای این استفاده میشه که بگیم یک کاری در آینده اتفاق میخواد بیفته و قطعا اتفاق میفته. اینجا میتونست بگه Andy will take him to college، یعنی گذشته ساده به کار ببریم، ولی وقتی is taking به کار میبریم یعنی چیزی پلنش ریخته شده و قطعا انجام میشه اگه مشکلی پیش نیاد. این اتفاق افتادنش قطعی شده، یعنی اتفاق داره میفته. در حقیقت وقتی حالا استمراری به کار میبره یعنی همین الان مقدماتش داره فراهم میشه، داره اتفاق میفته. Now we need to go. Now یعنی حالا we need to go نیاز داریم که بریم. بعد از need فعل دوم با حالت مصدری با to میاد. You're right. Come on. البته بعد از need میتونه با انجام هم بیاد که حالا استثناء خاص خودش داره. You're right تو حق با توه. Come on یعنی بجنب زود باش. Buzz? Woody? What's going on? What's going on؟ چه خبره اینجا؟ What is going on؟ ببین اینجا what is going on، این go بوده فعلش و حرف اضافه on. Go on یعنی happen اتفاق افتادن. is به اضافه ing استمرار رو میرسونه، یعنی اینجا چه خبره، چه اتفاقی داره میفته. Don't you know this box is being donated? Don't you know this box is being donated؟ Don't you know یا don't you know نمیدونی که this. Don't you know that this box is being donated؟ این that اینجا حذف شده. نمیدونی که this box is being donated. حالا این که رو that رو اکثرا میتونیم حذف کنیم. This box این جعبه is being donated. donate گفتیم میشه اهدا کردن. is donated یعنی اهدا شده. اگه گفت is donated یعنی اینکه نمیدونست که این جعبه اهدا شده همین الان، ولی وقتی میگه که is being یعنی داره میره که اهدا بشه. این همون حالت ing که توی جمله قبل داشتیم، گفت he's taking him to college یعنی میخواد اتفاق بیفته و مقدماتش فراهم شده، پلنش ریخته شده و اگه مشکلی پیش نیاد اتفاق میفته. این همین گرامره. حالا من دیگه نمیگم دارم گرامرش رو میگم، ولی ما تو امان هم گرامر هم اصطلاحات هم ترجمه رو خواهیم داشت. این قسمتی که وودی از اینجا از راه رسیدن میتونیم از فعل approach استفاده کنیم. approach a p p r o a c h e فکر میکنم داشتیم تو قسمت قبلی. he approaches وودی از راه میرسه. وودی approached از راه رسید. و گفتیم که تی وقتی وای برسه چه خونده میشه؟ is being donated یعنی که داره میره که اهدا بشه. اگر میگفت is donated یعنی اهدا شده. This is being donated? Under control, Woody. We have a plan. It's under control, Woody. We have a plan. ما یک برنامه داریم. It's under control یعنی توی فارسی میگیم تحت کنترل. under یعنی زیر، یعنی تحت چیزی، تحت کنترل. ما یک at control هم داریم با حرف اضافه at
ولی اون موقع یکی the هم میاد، میگیم at the controls. اون موقع به معنی کنترل کردن یک وسیله نقلیه یا فضاپیماست. مثلا John at the controls made a perfect landing. landing یعنی فرود اومدن، متضاد تیک آفه. میگه جان که در کنترل فضاپیماست یا سفینه است خیلی یک لندینگ خوب انجام داد. at the controls میشه کسی که پشت فرمون. tight control یا rigid control میشه کنترل سرسختانه. have control of something یعنی کنترل چیزی رو در دست داشتن. take control of something یعنی کنترل چیزی رو به دست گرفتن. lose control of something یعنی کنترل چیزی رو از دست دادن. و self control که اینجوری نوشته میشه self یک خط فاصله وسط خط اسمش یک هایفن و کنترل. self control یک کلمه است، یعنی خود کنترل رفتار و احساسات خود. We have a plan. میگه we have a plan. ما یک برنامه داریم. plan رو plane که به معنی هواپیما اشتباه نگید. اون plane که به معنی هواپیما اینجوری نوشته میشه plane plane هواپیما. این plan برنامه. یه دونه دیگه هم plane داریم به معنی واضح، به معنی ساده. مثلا یک لباسی که راهه در مقابل یک لباسی که طرح ساده ای داره. به اون که طرح ساده ای داره میگیم plane، به اون ساده بودنش. و اینجوری نوشته میشه plain. این plane به معنی ساده و واضح هستش. We're going to daycare. We're going to daycare. خیلی با خوشحالی میگم. ما در این جمله رو دیگه نمیگم چون خودتون باید بتونید تحلیلش کنید. Daycare? What, have you all lost your marbles? What, have you all lost your marbles? نکات خوبی داره. What این what اول یعنی چی؟ یعنی چی؟ ما what یعنی چی دیگه. ولی وقتی میگیم what بعدش یه سوال میپرسیم که جوابش مشخصه، مثلا میگیم what مخاطب از دست دادی؟ سوال دوم جوابش مشخصه، یعنی سوال واقعی که نیست. و این what هم دقیقاً what نیست، با لحن سوالی پرسیده میشه برای اینکه بعدش یک سوال دیگه مطرح کنیم که اونم جوابش مشخصه. برای چی؟ برای نشون دادن تعجب. این what فقط کاربردش همینه. Have you all lost گذشته lost your marbles. این جمله رو من یکم سرهم میکنم، از حالت سوالی درش میکنمش حالت شکل ساده جمله که به این شکل میشه You all have lost your marbles. شما همتون عقلتون از دست دادید. Lose your اول اینو بگم حالا بعد جمله رو ساده کنم. Lose your marbles یعنی دیوونه شدن، رد دادن، دیوونه طور رفتار کردن. خود marbles میشه سنگ مرمر. ولی وقتی میگیم lose your marbles اینجا منظور عقل رو از دست دادن و ربطی به سنگ مرمر نداره، یک اصطلاحه. حالا گفتیم که جمله رو ساده کنیم. You all have lost your marbles بوده و سوالی شده have you all. ببینید you و all اگه بخواد با هم بیاد همیشه ترتیبشون اینجوریه. all میچسبه به you all یعنی همه شما. lost your marbles و همین نکته دیگه نداره. Well, didn't you see? Well, didn't you see? Andy threw us away. Andy threw us away. Didn't you see? ندیدی مگه؟ ندیدی؟ Didn't you see? Andy threw us away. Threw away یعنی دور انداختن. Threw us away یعنی ما رو دور انداخت. No. He was putting you in the attic. No. He was putting you in the attic. اون داشت put یعنی قرار دادن. He was putting گذشته استمراری. اون داشت این کارو میکرد، داشت شما رو قرار میداد داخل اتاق زیر شیفونی. Attic? So how do we end up on a curb? جمله بسیار عالی. attic اتاق زیر شیفونی. So پس اگه اینجوریه how did we end up or in all end up on the curb چی میشد؟ اگه نمیدونید برگردید قسمت قبل. مترادفاشو میگم. curb میشد sidewalk یا pavement. curb رو با curd C-U-R-D اشتباه نگید. curd میشه کشک. curb میشه pavement sidewalk. end up رو توضیح بدید. So how did we end up in the attic? end up فوق العاده مهمه، یعنی از جای سر در آوردن، یعنی اینکه وضعیتمون ختم بشه به یک شرایطی، در یک موقعیت و شرایط خاص قرار بگیریم بعد از یک سلسله اتفاقات، مخصوصا وقتی برای این اتفاقات برنامه نداشتیم و ناخواسته سرمون اومده. یعنی من بهش میگم سر و کله از جایی در آوردن. میگه so اگه اینجوریه how did we end up on the curb. میگه از چجوری سر و کله‌مون از داخل کرب پیدا شد، چجوری کارمون به کرب کشید. این همیشه ترجمه کرد کارمون به جای کشیدن، یعنی end up اونجا ختم شد به اونجا ماجرای ما.
was a mistake. It was a mistake. Yeah, that was a mistake. اون یک اشتباه. Andy's mom thought you were trash. Andy's mom and این اسم مالکیت. مادر اندی thought فکر کرد که you were trash. وقتی تو یک جمله فعل اول گذشته است اینجا thought، فعل دوم هم گذشته نمیاد. نمیگیم is. میگیم were. ببخشید نمیگیم are چون جمع، میگیم were. You were trash. فکر که شما آشغالید، فکر که شما تراشید. و تراش هم گفتیم قابل شمارش یا غیر قابل شمارش باید بدونید. After he put us in a trash. Yeah, after he put us in a trash bag. Yeah. آره ولی وقتی که اون ما رو توی trash bag گذاشت. Bag. He put اینجا حاله یا گذشته؟ put اینجا گذشته است. And called us junk. And called us junk. به ما گفت آشغال. Yeah, I know. It looks bad, but Yeah, I know it looks bad. این به نظر بد میاد. به نظر میاد looks bad. بد به نظر میاد. guys, you gotta believe me. But guys, you gotta believe me. It looks bad یعنی اینکه به نظر بد میاد، یعنی قضیه ناجوره. You gotta believe me یعنی you have got to believe me یا you have to believe me یا you got to believe me. شما باید منو حرفام باور کنید. Sure thing, college boy. Sure thing college boy. Sure thing برای موافقت کردن با چیزی استفاده میشه. به معنی چرا که نه، حتما، خیلی جدی. در مقابل بعضی وقتا برای مسخره کردن استفاده میشه. بعضی وقتا مثلا به معنی شوخی و مسخره کردن میگیم آره حتما. این معنی هم میده. college boy یعنی بچه دانشگاهی. چون اندی بخواد اینو ببره دانشگاه داره مسخرهش میکنه، بهش میگن college boy. Andy's moving on. کالج رو ازش نگذریم. ما میگیم go to college یا وقتی میگیم go to a college رفتن به دانشگاه. کالج هم میتونه قابل شمارش باشه، هم میتونه غیر قابل شمارش باشه. و در مورد کالج ما attend a college رو داریم یا attend college رو داریم. هم میتونه با a بیاد، هم میتونه بدون a بیاد. attend a-t-t-e-n-d. هم میتونیم finish داشته باشیم finish college یا finish at college. هم میتونه بدون at بیاد، هم میتونه با at بیاد. finish یعنی تموم کردن. Andy's moving on, Woody. It's time we did the same. بسیار جمله عالی، بسیار جمله عالی. Andy's moving on, Woody. It's time we did the same. move on این رفتن به مرحله بعدی زندگی، تغییر و تحول داشتن، پیشرفت کردن. اینو چندین بار گفتیم. ولی اینجا it's time we did the same. وقتشه که دیگه ما هم این کار رو انجام بدیم، ما هم همون یک کار شبیه اون رو انجام بدیم. it's time یک کاربرد خیلی زیادی داره. it's time دیگه وقتشه که بعد از it's time میتونیم ما دو حالت جمله داشته باشیم. حالت اول که همینجا داریمش به اضافه یک فاعل، بعد از اون فاعل فعل گذشته. It's time we did فعل گذشته از do و we هم فاعله برای چیزی که باید انجام بشه و کمی هم دیر شده برای انجامش ولی هنوز فرصت هست که انجام بشه. این قالب رو استفاده میکنیم. قالب دوم بعد از it's time میتونیم اینو بیاریم to به اضافه یک فعل، یعنی بگیم it's time to learn English. وقتشه که انگلیسی یاد بگیریم یا وقت یادگیری انگلیسیه. ولی مثلا اینجا بعد از it's time فعل گذشته اومده و به معنی اینه که دیگه وقتشه که این کارو بکنیم و از وقتش گذشته، یکم دیر شده ولی باز وقت داریم کار انجام بدیم. it's time به عنوان مثال it's time you helped me. وقتشه که کمکم کنی. زودترم باید این کارو می‌کردی. این زودترم باید این کارو می‌کردی تو لفافه تو دل خودش داره. و این در جعبه هایی که دارن میبندن به این میگن flap. F-L-A-P flap معنی های دیگه هم داره. به این میگن flap در جعبه. و این کاری که انجام میدن فکر کنم بهش میگن pull shot. pull flaps shot یعنی بستن که حالا چند دقیقه دیگه در هاشبک ماشین هم میبنده مادر اندی به اونم میگیم shot یعنی بستن. Okay, out of the box. Everyone, right now. Okay, out of the box. اینها رو شما یاد نمیگیرید به هیچ عنوان، به هیچ وجه، به هیچ روشی نمیتونید تلفظ یاد بگیرید مگر اینکه شادو کنید. Everyone right now. بیاین بیرون از جعبه همین الان همتون. Come on, این کاری که وودی انجام میده میاد پشت این میگن turn یعنی رفتن پشت یک چیزی. turn over something میشه معنی به معنی این باشه که یک چیزی رو اون چیز رو بگیریم بچرخونیم ولی به اینجا این معنی رو میده. Give me a hand. We got. Come on, guys. Come on, boss. Give me a hand. Give me یا give me یا give me هم میتونست بگه. بزنیم چی گفت؟ Come on, Buzz. Give me a hand. میگه give me a hand یا give me a hand.
یعنی یه دست به من بده، یعنی که کمکم کن. این اصطلاحه. Gotta get this thing. Woody, wait. We gotta get this thing out of here. ما باید این چیزو ببریم بیرون. Get something out of here یعنی اینو ببریمش بیرون از اینجا. We need to figure out what's best for everyone. اون give me a hand که گفت یعنی کمکم کن، همیشه منظور کمک فیزیکیه. همیشه یعنی بیا یه دستی بزن به این کمکی بکن. Woody wait, we need to figure out what's best for everyone. اما قبل از اینکه این جمله بررسی کنیم یه نگاه به این در اینجا بندازیم. What's best for everyone. این در رو که بست، این در هاچبک ماشینه. هاچبک شاتس، در ماشین، در هاچبک ماشین بسته شد. هاچبک همین ماشین هاچبکی که داریم، به این صندوق عقبش گفته میشه و اینجوری نوشته میشه HATCHBACK هاچبک. We need to figure out یعنی متوجه بشیم، فکر کنیم و به این نتیجه برسیم که what is best for everyone. چه چیزی برای همه بهترینه. Wait. Take us forever to get back here. Great. عالی شد. داره به شوخی میگه. It's gonna take us forever to get back here. It's gonna این قراره که take us یعنی از ما وقت بگیره forever برای یک مدت خیلی طولانی. forever تحت لفظیش ترجمهش میشه برای همیشه، ولی اینجا منظور برای همیشه نیست، یعنی که برای یک مدت طولانی. forever to get back here یا to get back یا get back here که برگردیم اینجا. take us یعنی از ما وقت بگیره. forever یعنی تا ابد، ولی اینجا منظور زمان طولانی. get back یعنی برگشتن. در مورد take با عنوان یک مثال شاید بتونیم بگیم مثلا it took me 1 year to learn English. از من 1 سال وقت گرفت که زبان انگلیسی رو یاد بگیرم. it took me 1 year یعنی از من 1 سال وقت گرفت. حالا کنید ماشین در عقب میگیره، بعد دوربین ثابت میمونه، ماشین دور میشه. یک فعل اینجا داریم جالبه، گوش کنید. ببین ماشین داره دور میشه از ما. به این میگن چی؟ یه فعل دو قسمتی که هر قسمت دومش آفه. اونجایی بود که چتربازا، اون اسباب چترباز سبز از پنجره پریدن پایین با چتر دور شدن، گفتیم اون میشه fly off یعنی فلای میکنن و از ما دور میشن. اینجا چی میشه؟ این رانندگی میکنه از ما دور میشه. این میشه drive off یعنی رانندگی کرد، روند و از ما دور شد. همین تا قسمت بعدی، خدا نگهدار.